کرد. بابا دیگه لفتش نده. خیلی خوب بابا تو هم. چی من؟ امیر تولدت مبارک زن جون. خیلی دوست دارم. یه بس سنگ زدم. دوست دارم اولین کسی باشم که یکم پیش امروز تولد نورسماست. شب میخواد غافلگیرش کنه. گفت هممون بریم. سلام علیکم، خوش اومدی. راستش چی بگم فاتحه، من حتی نمیدونم چرا اینجا. خب تصمیم گرفتیم برای نورسما کادو چی بگیریم؟ بگو ببینم. نگرفتیم که. بفرما. بعدش هم تو رو میبریم پیش دکتری که بهت گفتن. دستگاه مشترک مورد نظر. آشغال